احتمالاً در کودکی قصه هانسل و گرتل رو شنیدید. خواهر و برادری که پدر و نامادریشون اونها رو در جنگل رها میکنن و اونها به دام جادوگری میافتن که این جادوگر تصمیم داره هانسل رو بپزه و بخوره. حقیقتا من همیشه فکر میکردم داستان به این وحشتناکی که انگار در ژانر وحشت نوشته شده چطور ممکنه برای کودکان باشه و اساساً چطور اینقدر معروف شده در سراسر جهان و اساساً قصد نویسنده از نوشتن چنین داستانی چی بوده. ما امروز در شهر کاسل و در کنار آپارتمانی که سابقاً برادران گریم در اونها سکونت داشتن و همچنین در کنار مجسمه برادران گریم هستیم. گلنز چنل قصد داره تا به این بهانه داستان برادران گریم رو برای شما تعریف بکنه. با ما همراه باشید. دو برادر از ایالت هسن که خیابان‌ها و میدان‌های زیادی در سرتاسر آلمان به اسم اونها نامگذاری شده و همچنین تصاویر اونها بر روی اسکناس 1000 مارکی واحد پول سابق آلمان هم نقش بسته. اما چرا؟ به چه دلیل این دو برادر تا این حد در آلمان معروف، محبوب و مهم هستند؟ دلیلی که همه دنیا برادران گریم رو میشناسن یک مجموعه کتاب تحت عنوان کیندر اند هاوس مرشن یا داستان‌های کودکان و خانواده، اینجوری شاید ترجمه تحت لفظیش باشه. در حقیقت یک مجموعه از داستان‌های عامیانه و افسانه‌هاییه که مردم عوام در اون زمان این رو سینه به سینه نقل می‌کردن و برای بچه‌ها تعریف می‌کردن و اونها اومدن و این مجموعه رو گردآوری کردن. این مجموعه به اسم داستان‌های برادران گریم یا مجموعه افسانه‌ها هم در ایران ترجمه و چاپ شده. اما شاید شما برادران گریم رو این شکلی به خاطر نیارید، بلکه با اسم‌هایی مثل سیندرلا، راپونزل، سفید برفی یا هفت کوتوله یا شاهزاده و قورباغه یا هانسل و گرتل. میدونید که همه اینها داستان‌های کودکانه بسیار آشنایی برای ما و بسیاری از کودکان دیگه هستند. باید بگم که حقیقتا دیزنی به خاطر برداشت‌های زیادی که از روی این داستان‌ها ساخته حقیقتا مدیون این برادرهاست و این دلیل اصلی شهرت برادران گریم در جهانه. یاکوب و ویلهلم گریم به ترتیب در سالهای 1785 و 1786 در شهر هاناو از ایالت هسن و کشور آلمان به دنیا آمدند. در سال 1791 خانواده گریم به شتایناو که شهر کوچیکی در نزدیکی هاناو هست نقل مکان کردند و پدر خانواده در اونجا به عنوان ضابط، شغلی که چیزی شبیه قاضی منطقه‌ای امروزه، مشغول به کار شد. یاکوب و ویلهلم در اشتایناو به مدرسه رفتند و همچنین ساختمان محل سکونت خانواده یک ساختمان اداریه که مربوط به محل کار پدر یاکوب و ویلهلم میشه و این ساختمان تا به امروز هم حفظ شده. پدر خانواده در سال 1796 از دنیا میره و یاکوب و ویلهلم 2 سال بعد به کاسل نقل مکان میکنن. در 1798 مادر برادران گریم به ترتیب در 12 و 13 سالگی اونها رو به شهر کاسل میفرسته پیش عمه‌شون تا به دبیرستان بیان و آماده بشن برای رفتن به دانشگاه و تحصیل در رشته وکالت و اونها در کاسل در دبیرستان فریدریش گومنازیوم یا دبیرستان فریدریش ثبت نام میکنن و شروع میکنن به تحصیل کردن. توی اون دوره باید اشاره کنیم که پدرشون به دلیل ذات‌الریه از دنیا رفته بود و مادرشون در واقع به دلیل نوع آینده نگری و تامین آینده خانواده 2 پسر ارشدش رو برای ادامه تحصیل روانه کاسل میکنه. طبیعتاً
این مدرسه با شکل امروزیش اون مدرسه نیست که برادران گریم توی اون تحصیل کردن، به این دلیل که در جنگ جهانی دوم مدرسه اصلی که در خیابان کونیششتراسه کاسل قرار داشت در بمباران به طور کامل نابود شده بود و اینجا بعد از جنگ جهانی تقریبا 7 سال بعد از جنگ جهانی ساخته میشه و تمام دانش آموزان و معلمان همون مدرسه سابق در اینجا مشغول به کار میشن و به همین دلیل هم به اسم دبیرستان فریدریش مجددا نامگذاری میشه. چیزی که باید توجه کنیم، دلیل این که برادران گریم به کاسل می آمدن این مدرسه تحصیل میکنن اینه که این دبیرستان یک ویژگی خاصی داشته. توی 1779 این دبیرستان تأسیس میشه. توی اون روزگار اکثر مدارس یا دبیرستان ها در واقع بخشی از یک صومعه، کنیسه یا کلیسا بودن. اولا شکل سنتی آموزش وجود داشته و این دبیرستان توی یک دوره اصلاحاتی که توی ایالت هسن شکل میگیره به عنوان اولین دبیرستانی تأسیس میشه که محلی برای آماده کردن دانش آموزان برای رفتن به دانشگاه و به همین دلیل مادر برادران گریم تصمیم میگیره که اونها در این مدرسه شروع به تحصیل بکنن که آماده بشن در دانشگاه رشته وکالت بخونن و در آینده وکیل بشن. در سال 1802 یاکوب پس از اتمام دوره دبیرستان در کاسل در دانشگاه ماربورگ ثبت نام کرد تا در اونجا مشغول به تحصیل رشته حقوق بشه و ویلهلم 1 سال بعد از او پیروی کرد و هر دو در اون دانشگاه مشغول به تحصیل شدند. کتابخونه خصوصی یکی از اساتید دانشگاه که همیشه به روی دانشجویان جوان دانشگاه ماربورگ باز بود تأثیر بسزایی بر روی این دو برادر داشت. اونها در این کتابخونه با آثار دوره رمانتیک آشنا شدند و همچنین نظرات استادشون فردریش کارل فون ساوینی در مورد شعر و ادبیات تأثیر بسزایی بر آرای یاکوب و ویلهلم در اون دوره گذاشت. اما حقیقت اینه که اونها تبدیل به رمانتیک هایی نشدند که تحقیق و مطالعهشون رو تنها به قرون وسطا اختصاص دادن، بلکه اونها رئالیست هایی بودن که ریشه های شرایط معاصر رو در گذشته های دور می دیدن. اونها شروع کردن به تحقیق در تاریخ، ادبیات و ریشه های زبان آلمانی نظیر افسانه ها، سند ها و همچنین اشعار و به این وسیله یک شیوه علمی بررسی گذشته رو در زمینه فرهنگ آلمانی بنیان گذاشتند.